بنشسته من بر درت تا بو که برجوشد وفا. باشد که بگشایی دری گویی که برخیز اندرآ. غرق است جانم بر درت در بوی مشک و عنبرت. ای صد هزاران مرحمت بر روی خوبت دایما. ماییم مست و سرگران فارغ ز کار دیگران. عالم اگر بر هم رود عشق تو را بادا بقا. عشق تو کف بر هم زند صد عالم دیگر کند. صد قرن نو پیدا شود بیرون ز افلاک و خلا. ای عشق خندان همچو گل وی خوش نظر چون عقل کل. خورشید را درکش به جل ای شهسوار هل اتی. امروز ما مهمان تو مست رخ خندان تو. چون نام رویت می برم دل می رود والله ز جا. کو بام غیر بام تو کو نام غیر نام تو. کو جام غیر جام تو ای ساقی شیرین ادا. گر زنده جانی یابمی من دامنش برتابمی. ای کاشکی در خوابمی در خواب بنمودی لقا. ای بر درت خیل و حشم بیرون خرام ای محتشم. زیرا که سرمست و خوشم زان چشم مست دلربا. افغان و خون دیده بین صد پیرهن بدریده بین. خون جگر پیچیده بین بر گردن و روی و قفا. آن کس که بیند روی تو مجنون نگردد کو بگو. سنگ و کلوخی باشد او را چرا خواهم بلا. رنج و بلایی زین بتر کز تو بود جان بی خبر. ای شاه و سلطان بشر لا تبل نفسا بالعمی. جان ها چو سیلابی روان تا ساحل دریای جان. از آشنایان منقطع با بحر گشته آشنا. سیلی روان اندر وله سیلی دگر گم کرده ره. الحمدلله گوید آن وین آه و لا حول ولا. ای آفتابی آمده بر مفلسان ساقی شده. بر بندگان خود را زده باری کرم باری عطا. گل دیده ناگه مر تو را بدریده جان و جامه را. وان چنگ زار از چنگ تو افکنده سر پیش از حیا. مقبل ترین و نیک پی در برج زهره کیست نی. زیرا نهد لب بر لبت تا از تو آموزد نوا. نیها و خاصه نیشکر بر طمع این بسته کمر. رقصان شده در نیستان یعنی تو عز و منتشا. بود بی تو چنگ و نی حزین برد آن کنار و بوسه این. دف گفت میزن بر رخم تا روی من یابد بها. این جان پاره پاره را خوش پاره پاره مست کن. تا آنچه دوشش فوت شد آن را کند این دم قضا.
ای شاه مهین هوشیار کردن این چنین، والله نگویم بعد از این هوشیار شرحت ای خدا. یا باده ده حجت مجو، یا خود تو برخیز و برو، یا بنده را با لطف تو شد صوفیانه ماجرا.